پیرمردی خردمند به نوش گفت درون هر انسان 2 گرگ در حال نبردند. یکی از آنها نماد خشم، حسادت، غرور و منفی بافی است و دیگری نماد عشق، مهربانی، صداقت و امید. نوه پرسید کدام گرگ پیروز می شود؟ پیرمرد لبخند زد و گفت همانی که تو بیشتر تغذیه‌اش کنی. نتیجه داستان افکار و رفتارهای ما تعیین می کند که کدام گرگ درونمان قوی تر شود. همیشه خوبی را انتخاب کن تا زندگیت بهتر شود.